هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما عزیزان بیننده، امیدوارم که باز هم بتونیم در مسیر یادگیری و فهم بیشتر مفاهیم اسماء الله الحسنا و صفاته العلیا سعی و تلاش بیشتری رو اعمال کنیم. اسماء الهی و صفات پروردگار متعال، همونطوری که در ابتدای مباحث شروع این برنامه ذکر کردیم، خارج از حدود حصر هست. اگرچه در روایتی که 99 اسم رو الله متعال از طریق نبی خودش به ما گفته که اینها اسمهای 99 اسم داره الله متعال، کسی که اونها رو مد نظر قرار بده و مراعاتش بکنه داخل جنت میره، ولی این 99 عدد 99 در باب حصر اکثر علما وارد نکردن و این دلیل بل کثرت هست و دلایل مختلفی بر این باب وجود داره، بر اینکه اسماء الله الحسنا و صفاته العلیا از حد حصر بشری خارج هست. اما اون چیزی در ارتباط با ما هست، اون چیزی در ارتباط با شناخت ما مؤثر هست، اون چیزی که ما توان درک و فهم اون رو در حد معینی داریم و نیاز به دانستن اون داریم، اون اسما و صفاتی هست که در قرآن کریم و سنت نبوی با الفاظ مختلف فرامون اومده تا اینکه ما بیشتر جایگاه و مقام پروردگار متعال خودمون رو بشناسیم. اسم و صفتی که امروز قصد داریم بهش بپردازیم اسم الولی هست. صفت و اسم ولی در قرآن کریم با کثرت اومده، با الف و لام اومده الولی و ولیین یا ولیون به طور نکره هم در سیاقهای مختلف نفی و اثبات اومده و جمعش در قالب اولیاء هم در قرآن کریم با کثرت دیده میشه. در زبان عربی واژه ولی که از 3 حرف واو و لام و یا ترکیب شده هست، واژه 3 حرفی هست، این واژه به معنای نزدیک شدن و در پی چیزی اومدن اطلاق میشه، یعنی عدم وجود فاصله رو بیانگر هست. ولا یلی یعنی در پی چیزی اومد، یعنی بدون هیچ گونه فاصله‌ای در پی چیزی دیگه اومدن رو با این فعل تعبیر میکنن. اما در اون چیزی که در ارتباط با ولایت یا ولایت چه با کسره و چه با فتحه مطرح هست، عدم وجود فاصله در بین دو موجود رو بیانگر هست که عدم وجود فاصله در قالب‌های مختلف تعبیر کننده مفهوم هست. عدم وجود فاصله یعنی اینکه رابطه محبت و دوستی وجود داره. عدم وجود فاصله یعنی رابطه همکاری و صمیمیت وجود داره. عدم وجود فاصله یعنی همدردی و همیاری وجود داره. عدم وجود فاصله یعنی راهنمایی و مشورت وجود داره. این معنا در بحث ولا و برا یا تولی و تبری بسیار واضح و روشن هست. در نتیجه اون چیزی که ما میتونیم مختصر یا به طور جمع‌بندی شده در ارتباط با معنای یلی بگیم یا والی و مولا و به همین صورت ولی در نظر بگیریم که هر کدوم از اینها رو انشاءالله ما در جلسات مستقلی مطرح خواهیم کرد. والی رو به طور مستقل مطرح خواهیم کرد و مولا رو به طور مستقل مطرح خواهیم کرد، چون در سیاقهای مختلف قرآنی و در سنت نبوی این الفاظ اومده و در همون سیاقها فهمیدن و مسئولیت رو درک کردن اهمیت خاص به خودش رو داره. به خاطر این ما مستقل برای هر کدوم از این اسمها و صفتهای سگانه برنامه مستقلی رو انشالله اختصاص دادیم که در این برنامه یا در این بخش صحبت خودمون در ارتباط با ولی فقط صحبت خواهیم کرد. ولی که بر وزن فعیل هست، کثرت وجود یک صفت رو
در موصوف میرسونه، یعنی با کثرت این رابطه و این صمیمیت و این همکاری و این همیاری و این تعاون وجود داره. ولی الله ولی الذین آمنوا، الله متعال ولایت اهل ایمان رو در دست داره، بر عهده میگیره، یعنی همکاریش، همیاریش باشون، نصرتشون و تعاونشون و راهنماییشون رو به دست خودش گرفته. در این میان ما گفتیم که به طور مختصر اگر خواسته باشیم این مفهوم ولی رو مطرح کنیم، دو تا مطلب برامون آشکار و برجسته خواهد بود. مطلب اول قائم به امرهی هست، یعنی امر و امورش رو بر عهده گرفتن، کارهاشو بر دوش گرفتن. ولی یتیم مثلا اون کسی هست که مسئولیت امورش رو بر عهده گرفته. ولی دختر اون کسی هست که مسئولیت سرپرستی اون رو بر عهده داره. به همین صورت معنای دومی که در این میان مطرح هست این هست که بعد از برآورده کردن نیازهای مادی و معنوی، نصرت دادن در قبال غیر هست. نصرت دادن و حمایت کردن و یاری دادن در قبال غیر هست، یعنی به طور طبیعی امورش رو بر عهده داره، سرپرستی میکنه و در حالتهای ویژه هم که نیازی به نصرت و یاری داره همکاری و همیاریش میکنه. این دو مطلب در این موضوع مختصر میتونه معنای ولایت یا ولایت، البته دو تا واژه رو یعنی با کسره و با فتحه برخی از اهل علم بینشون اختلاف گذاشتن، ولی در مجموع ریشه هر دو اینها یکی هست، از همون بحث سرپرستی و از بحث همکاری و همیاری در هنگام نیاز اخذ شده هست. الله ولی مؤمنین هست، یعنی نصرت دهنده شون هست و همکاری کننده باشون هست و نیازهاشون رو برآورده میکنه، چه نیازها مادی باشه و چه نیازها معنوی باشه. برمیگردیم الان به کاربردی که این واژه با صورت مفرد و به صورت جمع در قرآن کریم اون آورده شده و مفاهیمی که در این میان باید ما ازش اخذ کنیم. البته گفتیم که فقط در قرآن این واژه یا این اسم نیومده، بلکه در سنت و در ضمن دعاهای مأثور هست. به همین صورت این واژه اومده. انت ولیها و مولاها در ضمن دعایی هست که از پیامبر صلی الله علیه و آله ثبت شده است، ان شاء الله بهش خواهیم پرداخت. تو رب آت نفسی تقواها و زکها فانک خیر من زکاها انت ولیها و مولاها. پروردگاران نفس من رو پاک بگردان و بهش رشد بده و چون تو رشد دهنده و پاک کننده طهارت دهنده حقیقی هستی. انت ولیها و مولاها، تو هستی ولی و مولاش. گفتیم که سرپرستش و مولا هم از نظر اصل معنایی با هم مشترک است، ولی اشاره خواهیم کرد که ولی بیشتر بعد فاعلی داره و مولا بعد مفعولی داره، یعنی این که از جنبه‌ای که انسان به الله مراجعه میکنه، مولانا هو مولانا و علی الله فلیتوکل المؤمنون، ما میگیم مولای ما الله هست، یعنی که ما به او برمیگردیم و ولی المؤمنین یعنی او به ما نصرت میده. از بعد فاعلی ولی هست و از بعد مفعولی مولا هست. این رو انشاءالله در جلسه مستقلی که در ارتباط با مولا خواهیم داشت انشاءالله به این بحث خواهیم پرداخت. اما برمیگردیم به کاربرد این اسم کریم و این صفت پروردگار متعال در ضمن آیات قرآن کریم. در سوره‌ای که این اسم به طور اختصاصی و با الف و لام و به صورت در قالب حصر برای الله متعال اختصاص داده شده، در یک سوره شورا است که 2 بار اومده. در سوره شورا 2 بار
این واژه اومده که قابل تأمل هست. آیه 9 شورا میگه که ام اتخذوا من دونه اولیاء، یا اینکه اینها به غیر از الله ولی گرفتن. فالله هو الولی، الله تنها ولی هست. و هو یحیی الموتى، و اون هست که دوباره زنده خواهد کرد مردگان رو. و هو علی کل شیء قدیر، و او هست که اقتدار بر هر چیزی داره. یعنی در آخرت هم او بر همه سلطه خواهد داشت، زنده خواهد کرد، همه رو بازخواست خواهد کرد. و در دنیا هم اقتدار در دست او هست. فالله هو الولی و هو یحیی الموتى. ولایت، حاکمیت، سلطه، پادشاهی، تدبیر امر دست الله متعال است. نصرت، همیاری، همکاری تنها در دست او هست که شایستگی این رو داره که ما از او بخوایم و به او اعتماد کنیم و بر او توکل کنیم و از او نصرت رو بخوایم. آیه دومی که بازم در سوره شورا هست به همین صورت با الف لام میاد، الولی، و به طور اختصاصی ویژه فقط این صفت به الله متعال نسبت داده میشه. آیه 28 سوره شورا هست که و هو الذی ينزل الغیث من بعد ما قنطوا و ینشر رحمته و هو الولی الحمید. او هست که باران رحمت خودش رو میفرسته بعد از اینکه ناامید شدن، من بعد ما قنطوا، و ینشر رحمته، و رحمت خودش رو بست و گسترش میده. و هو الولی الحمید، او هست که ولی، سرپرست، مدبر امر، بردوش گیرنده امور دیگران و حمایت کننده و برآورده کننده نیازهای خلائق هست و ستایش شده هم هست. حمید ستایش شده است و تمام صفات برتر مال او هست که انشاءالله به اسم حمید هم به طور مستقل خواهیم پرداخت که در برگیرنده تمام صفات ذاتی پروردگار هست. این دو آیه بیانگر اختصاص به طور اختصاصی این رو به ما داره میگه. دو تا آیه در دو زمینه داره سخن میگه. آیه اول در بعد ولایت تشریعی الله متعال و تقدیری الله متعال هست. بر تشریعی و تقدیری الله متعال به این معنا که الله متعال قانونی رو وضع کرده و نظامی رو گذاشته و در قالب این قانون و نظام همه رو حساب رسی میکنه و بر همه چیز اقتدار داره. بر کل این زمان و زمین و زمان اقتدار داره. در نتیجه باز هم باید از او حکم بگیریم و به همین صورت از او در نتیجه این بخوایم هم اون چی که هست کلا دست او هست. فالله هو الولی و هو یحیی الموتى، بازخواست میکنه. احیاء الموتى به خاطر بازخواست کردن هست، حساب رسی هست. زنده کردن در ذات خودش بدون هدف نیست، با هدف هست. هدف به محضر حساب اونها رو آوردن هست. احیاء الموتى در واقع حضور در صحنه عدل دادگاه پروردگار متعال هست. و هو علی کل شیء قدیر، و در دنیا هم و در جهان هم الله متعال اقتدار داره بر هر چیزی. هر ذره‌ای در زیر کنترل و حاکمیت و سلطه لایزال او زندگی رو سپری میکنند. این بود ولایت و حاکمیت تقدیری در نظام و تشریعی در جهان آفرینش. آیه دوم در بحث نظامی هست که در تکوین یا در کائنات داره این جریان داره. هو الذی ینزل الغیث من بعد ما قنطوا، او هست که میفرسته باران رحمت رو. نظامی رو گذاشته بسیار نظام حکیم و نظام شایسته و دقیقی هست که این ابر چطوری تشکیل بشه و چطوری این بشه قطره بارانی که از هر آب دیگه‌ای با برکت‌تر و مفیدتر برای کشتزار و مزارع باشه
و به کجا بفرسته و چطوری این مؤثر واقع بشه برای حیات موجودات زنده و گیاهان و این گیاهان چه تناسبی دارن با زندگی ما. دنیایی از اسرار هست و دنیایی از لطف و کرم الهی رو در بر داره و دنیایی از حکمت پروردگار متعال رو به همراه داره. این امر، این حقیقت بر اساس رحمت او هست و ینشر رحمته و هو الولی الحمید. او هست ولی ستایش شده، ولایت و سلطه کائنات دست او، ولایت تکوینی پروردگار هست. یعنی هیچ کسی در نه ولایت تشریعی و نه در ولایت تکوینی و نه در ولایت تقدیری الله متعال سهیم هست و هیچ کسی دخالت میتونه بکنه، فقط او هست، هو الولی. این دو مورد به طور اختصاصی اونم در سوره شورا که خودش سیاق و سباق این سوره هم بحث مفصلی رو داره که انشاءالله خودتون تأمل خواهید کرده، بیشتر مطالب رو خواهید گرفت و این اسم برای الله متعال به طور ویژه میاد. اما در مواردی که در قرآن کریم به طور در سیاق نفی، یعنی استثناء محصور، نفی از غیر الله و اثبات برای الله میاد و در مواردی که به طور جمع باز نفی غیر و ولایت غیر رو مطرح میکنه. آیات بسیار عدیدی هست که نمونه هاشو من براتون چند تا نمونه رو میارم که باز هم شما خودتون در مطالعه و تلاوتی که خواهید داشت میتونید توقفی داشته باشید در مقابل نصوصی که این وجه دلالی رو با خودش داره. در سوره بقره الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض و ما لكم من دون الله من ولی ولا نصیر. آیا نمیدونید که پادشاهی ملک الله، حاکمیت آسمان ها و زمین از الله متعال هست؟ ولایت تکوینی هست، ولایت تشریعی هست، تقدیری هست، همه دست او هست. هیچ احدی در این امر با الله متعال شریکی نیست و در نتیجه و ما لكم من دون الله من ولی ولا نصیر. نه براتون نصرت دهنده ای هست، یاری دهنده ای هست و نه براتون سرپرستی هست. بین ولایت و نصرت عام و خاص هست. یعنی ولایت عام هست هم در امور خلق رو مدیریت کردن امور خلق و هم نصرت، هم در نصرت و همکاری در موارد خاص هست که نصیر به طور خاص میاد، تأکید بر بخشی از امور ولایت میکنه. به همین صورت در آیات متعددی بحث اولیاء رو میاره، من دونه من اولیاء، که فرصت کوتاه هست نمیتونیم ما همه این آیات رو بپردازیم، ولی مهم اینجاست که باید ما اصل رو در نظر بگیریم و اون این هست که قل اغیر الله اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض. قل اغیر الله اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض. آیا به غیر از الله ولی رو بگیرم؟ این رو بگو. اون هست خالق این زمین و آسمان ها و زمین، و هو یطعم ولا یطعم، و اون هست که روزی به ما میده، خوراک میده و هیچ کسی به اون چیزی رو نمیده. قل انی امرت ان اکون اول من اسلم. بگو من امر شدن که اولین کسی باشم که تسلیم امر او هستم، که ولایت الله متعال رو پذیرفتن یعنی این که تسلیم اوامر او بودن هست. این نتیجه همه اینها هست و به او از او نصرت خواستن و به همین صورت از او کمک جستن هست. همه اینها در واقع از این صفت نشأت گرفته میشه. امیدوارم که الله متعال همه ما رو زیر ولایت خودش و زیر حفاظت خودش همیشه نگه داره و تا برنامه دیگه شما رو به الله متعال میسپارم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.